هیچی رقص بلد نیستم، زمانم هم کمه، میخوام چند تا فیگور خوب یاد بگیرم که بتونم باهاش برقصم. این ویدیو برای توه. قراره که 8 هفته آموزشی داشته باشیم از پایه تا جایی که شما بتونید خیلی ساده و ناز برقصید. این 8 هفته قراره که ویدیوها پشت سر هم آپلود بشه و هر کدوم به هم دیگه متصل هستن. نیاز داره که شما صبور باشید، وقت بذارید و تمرین کنید. بریم بدون فوت وقت شروع کنید. تو ویدیو اول چی قراره یاد بگیرید؟ نحوه ایستادن، حالت دست ها، حالت مچ دست و آرنج، پاها و هر نکته‌ای که کسی که میخواد رقص رو شروع کنه باید اینا رو بدونه. چه خانم باشید، چه آقا باشید، چه کودک باشید، لازمه که این نکات رو برای شروع رقص یاد بگیرید. پس این ویدیو رو سیو بکنید چون که خیلی قراره به دردتون بخوره و توی این 8 هفته و 8 ویدیو انقدر همه چی قراره مفید و عالی باشه که بعدش به خودتون میگید دمت گرم وقت گذاشتی، حالا میتونی خیلی ساده و ناز و شیک برقصی. یه گزینه دیگه هم که قراره یاد بگیرن به خصوص خانما اینه که من نمیدونم، من ذاتاً آدمی نیستم که اشوه بیام و بلد نیستم چجوری تو رقص ناز بکنم. اونم بهتون یاد بدم. خب بریم سراغ اولین حرکت، اولین نکته و مهمترینش، نحوه ایستادن در رقص. بفرمایید. من موقعی که میخوام بایستم خیلی باید حواسم رو جمع بکنم که بدنم صاف باشه، کشیده باشه، قوز نداشته باشم، صاف، کمر کشیده و تمام تمرکزم روی اینه که انگار 4 جهت من کسایی نشستن که دارن منو نگاه میکنن. پس حالتم رو توی هر 4 جهتم سعی میکنم که حفظ بکنم. دومی، حالت سر و صورتم چه شکلیه؟ همیشه یه کوچولو چونه رو به بالای یه ذره. خب اینو بارها گفتم، دست و مشت میکنم اندازه یه 60 رو ترقوه میذارم و سر رو میگیرم بالاتر. طبیعتا میگی خب من کل رقص که نمیتونم همش اینجوری بالا رو نگاه کنم. نه، عادت میکنی که یک کم چشم نازک کنی و سرتو بیاری بالاتر. آقایون و خانوما فرقی نداره. نکته دیگه ای که باید رعایت بکنی حالت پاها هستش. پاها رو ببینید، من اول پاشنه ها رو به هم میچسبونم، مدل چارلی چاپلینی. دقت کردید؟ و بعد میام پای راستم یا پای برترم رو میذارم جلوتر، دقیقاً وسط سینه پای عقبی، این شکلی. باید با این حرکت بتونم رو پنجه برم، پایین بیام، بالا برم. خسته میشم، اما به مرور با تمرین خیلی خیلی خوب میتونید انجامش بدید. پس این کارم انجام دادیم. حالا پاهام موقعی که میخوام برقصم چه شکلی باشه؟ ترجیحاً سعی کنید هر حرکتی رو انجام میدید پاها یا مستقیم جلو رو نگاه بکنه یا یه کوچولو چرخش خارجی داشته باشه. این خیلی کمکتون میکنه که توی استپ ها به خصوص حرکاتی مثل پا رو پا، کراس بک یا همون گام به عقب، حرکت شما ظریف‌تر و شیک‌تر دیده بشه تا اینکه پاها جمع بشه رو به داخل. این خیلی مهمه که رعایت بشه. پس شما الان یک استارت، یک شروع خیلی خوب رو یاد گرفتید که موقعی که میخوام برقصم با موقعی که در حالت عادی هستم خیلی باید متفاوت تر باشه. یهو یه لول رقص شما رو میبره بالا. بریم سراغ جزئیات خیلی مهم که خیلی ریزن ولی خیلی خیلی رو رقص شما تاثیر میذاره. حالت انگشت ها. ببینید خیلی ساده انگشتم رو، دستم رو رها میکنم، میذارم زیر آرنجم و انقدر شیک میذارم حالت نرمال خودش رو بگیره. فعلا با حالتهای دیگه کاری ندارم. یه حالت دیگه هم که هست اینه که انگشتا رو از وسط، یعنی انگشت وسط و شست رو به هم نزدیک میکنیم. اینا پایه ترین هستن. شما رفته رفته سبک رقصتون که متفاوت شد، حالت انگشت هاتون هم هی میتونه متفاوت باشه. برای تقویت دست ها من یه ویدیو خیلی عالی دارم بچه ها، اینجا لینکش رو گذاشتم، کلیک کنید حتما برید ببینید. اگه علاقه‌مندید روزانه 10 دقیقه 2-3 روز یه بار براش وقت بذارید و تمرینش کنید. نکته بعدی و خیلی مهم دیگه اینه که موقعی که دستا رو میخوام ببرم بالا، تصور کنید یه
فرچه رنگ دستتونه، با روی دست میره بالا، با کف دست دستا میان پایین، با روی دست میبرم بالا، با کف دست میارم پایین، با همون حالت انگشتی که گفتم حفظش میکنم. دقت بکنید، همینقدر راحت. خیلی مهمه دست کم نگیرید. نکته بعدی که میخوایم انجام بدیم اینه که من وقتی دستامو میخوام ببرم بالای سرم و بیارم پایین، بالا که میبرم با روی دست که کامل رفت بالا، موقعی که دستو میخوام بیارم پایین کوچولو شکست آرنج دارم، خیلی کوچولو. حالا تو بعضی رقص‌ها اصلا اینو نیاز نیست، مثل رقص‌های آذربایجانی که بخواید انجام بدید. پس این حالت رو آروم برای خودم چندین بار پشت سر هم تکرار میکنم. نکات خیلی کلیدی و تکنیکی، یه پلیلیست درست کردم مواردی که خیلی میتونه کمکتون بکنه، اینجا براتون تگ میکنم. حتما فرصت کردید برید اونا رو هم ببینید. همشون به هم دیگه یه جورایی گره خوردن. سعی میکنم حین ویدیوهایی که یه جورایی بک تو بیسیک دارم توضیح میدم اشاره بکنم، لینکشون هم بذارم اینجا هم تگ کنم که شما برید و ببینیدشون. این نکته خیلی خیلی ساده که خیلی ها ازم میپرسن که من نمیدونم دستم رو به داخل بچرخونم یا رو به خارج بچرخونم موقعی که میرقصم. هم شما میتونید دستاتون رو به داخل بچرخونید، هم میتونید دستاتون رو به خارج بچرخونید. هیچ فرقی نداره. مهم اینه اون لحظه حرکتی که انجام میدید تو چه مسیری احساس میکنید قشنگ‌تر دیده میشه. مثلا نگاه بکنید، من دستامو دارم میبرم بالا با چرخش رو به خارج. رو به خارج یعنی چی؟ یعنی اول دستام میاد سمت خودم و از سمت انگشت شست میچرخونم رو به بیرون. کف دست رو به من میشه و بعد روی دست، کف دست میچرخه رو به من و بعد روی دست. ولی از سمت انگشت کوچیکه این اتفاق داره میفته. خب حالا موقعی که دارم میارم پایین، دارم از سمت انگشت شست رو به داخل، رو به خودم میچرخونم، یعنی این شکلی میشه. دقت میکنید؟ اینا خیلی نکات ریز و در عین حال قشنگیه، چون که شما وقتی یه رقصنده رو میبینی میگی آخ چقدر دستاش ظریفه، چقدر ناز داره حرکت رو انجام میده. همش این دستاست که معجزه میکنه. خب ما این تمرین رو انجام دادیم. حالا شما برای اینکه این تمرین تقویت بشه براتون، باید سعی کنید توی جهت‌های مختلف انجام بدید. یعنی چی؟ یعنی تصور کنید مثل همیشه یه ساعتیه و اون ساعت توی مسیرهای مختلفه، جلوی شما، پشت سر شما، بالای سر شما، پایین، و شما این مچ رو دائم پشت سر هم باید تو حالتهای مختلف بچرخونید. دقت بکنید، چرخوندم چرخوندم چرخوندم، جلو، عقب، پایین، بالا. انقدر این نکات پایه رو تو بدنم سعی میکنم هی تمرین بکنم که یه چیز ثابتی بشینه اول تو بدن من، بعد برم بگم او مثلا طرف یه حالت قشنگی بدنشو میکنه، من نمیدونم چجوریه. خیلی طبیعیه یه سری نکات پایه باید تو بدن شما بشینه. بچه ها عجله نکنید، صبور باشید، وقت بذارید و انجامش بدید. خب میرسیم به اون نکته خیلی خیلی حساس پایه دیگه که این ناز کردن چه شکلیه توی رقص که من نمیدونم. ببینید موقعی که میخواید ناز کنید، اشوه بیاید موقع رقصیدن، خیلی مهمه که شما یه سری اتصالات با چونه و سر، گونه، حالت صورت خودتون داشته باشید. در حالت عادی اینو همه خانوما دارن، مثلا میگیم ای بابا ول کن، نه بابا اونجوری هم نه، اذیت نکن، باشه. این حالتهای ساده یهو موقعی که میرقصی یه کوچولو اغراق میکنی، پیچش رو بیشتر میکنی، این سر رو به سمت شونت بیشتر میچرخونی، روبرو رو نگاه میکنی به سمت پایین شونت. یعنی نزدیک کردن این دوتا عضو به هم خودش خیلی تاثیر میذاره. ببین میبینم که داری انجامش میدی، خیلی هم حس خوبی میده. یا اصلا دست رو به سمت همین چرخش های ساده ای که داریم میگیم رو یه نگاه میکنم به این دستم، بر میگردم، یه نگاه میکنم به دستم، بر میگردم. حالت های خیلی ساده. تو این ویدیو چیکار کردیم؟ اصول پایه‌ای که باید هر کسی برای رقصیدن توی بدن خودش بیاره رو کار کردیم.
الان وقت بذار برای خودت، پاشو مثل من یک بار برای خودت مرور کن. خب میخوام وایستم برای رقصیدن. چه شکلی وای میستم؟ صاف وای میستم، چونه رو یه ذره میدم بالا، کتفا رو به هم نزدیک میکنم، پاها رو سعی میکنم تو حالت صحیح نگه دارم، حالت انگشت ها رو درست نگه میدارم، دست میره بالا، مچ دست میشکنه پایین، دست که میخواد بیاد پایین، مچ دست میشکنه بالا. حالا اینو بیام تو حالتهای مختلف، تو زاویه های مختلف انجام بدم. مثلا بیارم دور صورتم بچرخونم، بیارم رو به پایین، ببرم رو به بالا، حالتهای مختلف رو بهش بدم. به من خیلی کمک میکنه که یه سری پایه، یه سری حرکت، یه سری مسیر رو یاد بگیرم که وقتی یه فیگوری رو میبینم بتونم تحلیلش کنم و انجامش بدم. و بعد میام چرخش موجها رو یه سری انجام میدم، دور خودم میچرخم، راه میرم، هر حرکتی که دلم خواست رو پیاده میکنم. ویدئو پایه 7 ویدئو بعدیه که قراره تقدیمتون کنم. ویدئوی بعدی قراره که چند تا حرکت پای مخصوص باشه که شما همه جا همه جوره بتونید استفاده کنید و در انتها قراره که با دستهایی که امروز کار کردیم، با همین دستهای ساده‌ای که اصلا به چشتون نمیاد که خب من با اینا میخوام چیکار کنم، با همینا میکسشون میکنیم و میرقصیم. تو ویدیوهای بعدی فیگورهای دست، ترکیب دست و پا و یه سری ویدیوهای خیلی جذاب دیگه قراره که ارائه بدم. دوست داشتید از پایه دوباره باتون کار کنم؟ این ویدیوها رو سیو کنید، برای دوستاتون بفرستید، برای کسی که دوستان از پایه رقص یاد بگیرن. پیر و جوون فرقی نمیکنه، تو هر سطح و لولی که باشی. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. من آخر هر ویدیو قراره که یه آهنگ کوچولو بذارم و باهاش برقصم، صحبت میکنم که کپی رایت نده. و واسه اینکه حمایت مالی از کانال من بکنید میتونید از بخش تانکس یا دونیت هر مبلغی که دوست داشتید حمایت بکنید، و یا خیلی رایگان یه لایک تقدیم من و یک کامنت رو لطف کنید و برای من بذارید. مرسی از شما. تا ویدیو بعدی و نظرات بعدی که حتما بنویسید روی چیا بیشتر دوست دارید تمرکز کنید، اشکالاتتون چیه، ایراداتتون چیه. شاید این 8 هفته چالشی ما شد 12 هفته، خدا رو چه دیدید. حتما برام کامنت بذارید. بریم که یه اجرای خیلی ریز و کوچولو ببینیم با هم. خب حالا دقت کنید که من اینجا هر کاری که تو ابتدا انجام دادیم توضیح دادم رو با موزیک تکرار میکنم. کف دست ها رو دقت کنید که چقدر منظم رو به بالا و پایین خم میشه با ریتم موزیک. دست ها رو کشیده با روی دست میبرم بالا و با چرخش مچ دست به داخل میارمشون و برعکس برشون میگردونم، دوباره رو به بیرون، رو به داخل. دقت میکنید؟ پس هر سمتی میتونید بچرخونید، ولی باید دقت بکنید ظریف با دامنه کم انجامش بدید. حالا پاها رو یه کوچولو واسه اینکه ریتمو بگیره بدنم میرم. پاها رو قرار جلسه بعد آموزش ببینید. فقط دارم تلاش میکنم ترکیب دستایی که گفتم رو انجام بدم. تو مسیرهای مختلف 90 درجه زیر بغل رو حتما رعایت میکنم. خیلی مهمه که از اطراف همه بتونن رقص من رو به خوبی تماشا بکنند. و تمام.